این کار رو برات انجام میدم. چطوری این کارو میکنی؟ تو آدرس مامان تو چطور پیدا کرده بودی؟ از تلفن بابام. شماره عمو سراج رو برداشته بودم، از اون پرسیدم. پس به خاطرش حتما باید برم خونتون. تلفن اقبال خانو یواشکی بگیرم و از توش شماره آقا سراج رو بردارم. تو این کارو میکنی؟ چیکار کنم؟ به خاطر تو باید انجامش بدم دیگه. عقل تو از دست دادی؟ مگه بهت اجازه میدن که بری داخل؟ راستش میدونی گیتی، تو هم زندگیمو یهویی عوض کردی. این همون خونه‌ایه که اگه روزی من 1 دقیقم دیر میکردم اون وقت قیامت به پا میشد. بهادر نیومد، کجاست، کی میاد؟ اما الان ببین، اجازه ندارم حتی داخل خونه برم. خیلی ناراحتی از اینکه کارتو از دست دادی. وقتی رفتم کراچی برو پیش بابام التماس کن، حتما میبخشدت. در ضمن تو خیلی بهشون خدمت کردی و با ازدواج کردن با دخترش آبروشم حفظ کردی. توی اون خونه دیگه هیچی واسه من وجود نداره. هرچی بود اون الان کنارم نشسته. حرفای مزخرف نزن. فعلا بگو چطوری شماره عمو سراج رو گیر بیاریم. واسه این مشکلم یه راه حلی دارم. چی؟ تو با خونه تماس بگیر و به نفیس خانم بگو که بهت کمک کنه، باشه؟ نمیخوام با کسی تماس بگیرم و نه از کسی کمک بخوام، میفهمی؟ تو از دستت چه کاری برمیاد؟ همین الان حرفای خیلی بزرگ میزدی. انجام میدم. به خاطر تو انجام میدم. اما در عوض باید تو هم برام یه کاری انجام بدی. چی؟ बोझ है दिल पे मोहब्बत का उतारूं कैसे. تو هنوزم به خواهرت امیدواری؟ اما اون چرا دست پیش گرفته؟ در اصل خالده میخواست نارین با بهادر ازدواج کنه. فقط واسه اینکه خوشحالت کنه پیشنهاد ازدواج رعنا و جمشیدو داد. این وصلت رو فراموش کن. خواهرم از من دلخور شد. داره با ما قطع رابطه میکنه، اما شما خیلی راحت میگین همه چی رو فراموش کنم. خدا بهت عروس خیلی خوب و بنا داده. اون از خانواده بزرگیه. دختر اون خانواده بزرگ ما رو اصلا آدم حساب نمیکنه. این یه واقعیت. جلوی آبجی رفتار عجیبی داشت، نه سلام داد نه حتی یه ثانیه کنارش نشست. فراموش نکن که گیتی از آسمون به زمین خورده و توی زمین چطور میشه زندگی کردین و بهتر از ما کی میفهمه؟ حالا اونم یاد میگیره. دلم میخواد بهت بگم که یه ذره منو دوست داشته باشی. ولی بهت نمیگم، چون لطیف گفت که نباید عشق تو به دست بیارم. باید عشق تو برنده بشم. موفقیت رو با صبر به دست بیارم.
تو فقط تو این خونه با آرامش زندگی کن، با پدر و مادرم، با خواهرم و با من. اون وقت کی میرم کراچی؟ به زودی. مسئولیت بردنت به اونجا به عهده منه. منو که بازی نمیدی نه؟ من سمیر نیستم. ببخشید، فقط یهویی از دهنم در رفت. به نظرم ظفر اونطوری ما رو توی ایستگاه دید اتفاقی نبود. حس میکنم نقشه کسی بوده باشه. خب مثلا کار کی میتونه باشه؟ دارم به همینش فکر میکنم که میتونه کاری کی باشه. ممکنه این کار تو باشه. من؟ چرا باید این کارو بکنم گیتی؟ اگه میخواستم این کارو بکنم خیلی وقت پیش به اقبال خان در مورد نقشه تو و سمیر میگفتم. به اون درگیری، اون تحقیر شدن، اون طور کتک خوردن دیگه چه نیازی بود؟ اینا همش تقصیر سمیر بوده گیتی. دقیقه آخر عقب کشید و سر قرار نیومد. از شرایطی که قرار بود پیش بیاد ترسید و فرار کرد. واسه همین شاید به ظفر خبر داده باشه. اون قبلا هم تو رو فریب داده بود. اصلا نباید بهش اعتماد میکردی گیتی. شاید تو راست میگی. آدم ترسو هیچ وقت نمیتونه عاشق بشه. سمیر نه تنها ترسو بلکه بی‌لیاقتم بود. सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां दिल इतना रुलाया طرز فکرتونم درست مثل سر و وضعتونه. کهنه، قدیمی. टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है इश्क तो सामने आँखों के मुकर जाता है وقتی به شما فکر میکنم حس خیلی خوبی دارم. اگه به این عشق میگن پس آره، من شما رو دوست دارم. مامان شام حاضره میخوری؟ چی درست کردی؟ خورشت با دال و برنج. اما غذای بهتر درست میکردی. اولین بار عروس توی خونمون غذا میخوره. یه شیرینی هم درست کن. پسرم کارشو از دست داده، شما به فکر شکمتونین. عصبانیت خواهرتو روی عروست خالی نکن. نگران رعنا نباش. هر چی تو تقدیرش باشه همون اتفاق میفته. برو دخترم. داداش و زن داداش تو صدا بزن بیان. چشم. داداش شام حاضره. باشه، ما الان میاییم.
بیا بریم شام بخوریم. من گرسنه نیستم. فقط چند تا لقمه. تو که خیلی کارهای بزرگ و بدون رضایت خودت انجام دادی. یه کار کوچیکم انجام بده. حتما رافع با علاقه زیادی غذا پخته. به خاطر اون بیا. تو که عقلتو از دست ندادی. چه مزخرفی داری میگی؟ مگه من چه حرف اشتباهی زدم؟ فقط گفتم میخوام گیتی رو ببینم. اون نه تنها دخترمون بلکه دوست صمیمی من بود مامان. و همین دوستته که دست گل به آب داده. اونو فراموش کردی؟ مامان لطفاً شما این حرف رو نزنید. خودتون اونو میشناسید. دست رو دلتون بذارید و بگید آیا گیتی ما همچین کاری میکنه؟ من هیچی نمیدونم. مامان من میدونم که شما هم همین نظر رو دارین که گیتی اشتباهی نکرده و اون کاری که شماها باهاش کردین اصلاً کار درستی نبود. اون هر اشتباهی کرده داره تاوان همونو پس میده. گیتی فقط میخواست مادرشو ببینه. یعنی تو زندگی انقدرم حق نداره؟ خواهش میکنم تو دیگه این حرفو نزن. اگه بابات بشنوه داری این حرفا رو میزنی، اون وقت خدایی نکرده با تو هم همون رفتاری میشه که با اون شده. خب دهن منم ببندین. توی این خونه رسمه که دهن دخترشونو میبندن. شما چرا وقتی دختر دنیا میارین زنده به گورش نمی کنید؟ تو مشکل چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میره عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने वाले जा तुझे माफ किया जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां दिल इतना रुलाया है गम मुस्कुराया कि अपने हैं अनजान. टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है. इश्क तो सामने आँखों के मुकर जाता है. رعنا نمیخواد شام بخوره؟ رعنا سردرد داشت. خب بهادر چه فکری کردی پسرم؟ راجع به کار کردن بابات که نمیتونه کار کنه،
پس انداز آنچنانی هم نداریم. همه زندگیتون رو صرف خدمت به اون خونه کردین. در عوض چی به دست آوردین؟ عروس زیبایی گیرمون اومده. مگه این کم چیزیه؟ حرف منو با شوخی جواب ندین آقا قنبر. دارم جدی حرف میزنم. گیتی کجا میری؟ سیر شدم. مامان شما چی کار کردین؟ چرا جلوش این حرفا رو میزنین؟ از سر سفره غذا پاشد و رفت. حالا که عضو این خونه شده باید مشکلات این خونه رو بدونه مگه نه؟ زمان میبره تا عضو خونه بشه قدسیه. حتی دست به غذاش هم نزده بود. بعد تو اونو درگیر مشکلات کردی؟ تو جواب سوال منو بده. چطور این شرایط رو ادامه بدیم؟ یه کاریش میکنم. بالاخره کار پیدا میکنم، اینقدر نگران نباش. با نگران نشدن که نگرانیمون تموم نمیشه پسرم. 2 دختر دارم که هنوز مجردن. فکر کرده بودم وقتی رعنا و جمشید ازدواج کردن برای رافع هم دست به کار بشم. کلا داستان عوض شده. اگه خاله واسه جمشید رعنا رو خواستگاری نکرد حتما یه حکمتی توش داره. چرا دخالت میکنی مادر من؟ نمیدونم چه حکمتی توش بوده، من که چیزی نمیبینم. بهادر راست میگه قدسیه. تو جلوی رعنا هر بار راجع به این موضوع حرف نزن و ناراحتش نکن. بسپرش به خدا. شما چرا اینجا نشستین؟ چرا سر میز با ما غذا نمیخورین؟ کدوم ما؟ ما یعنی همه اعضای خونه دیگه. شماهایی که دخترمو کتک زدین و از خونه بیرون انداختین. زنده داشت. من به جای منور ازتون معذرت میخوام. منور اصلا کار خوبی نکرد. باشه قبول دارم که من گیتیو به دنیا نیاوردم، اما اونو مثل بچه خودم بزرگش کردم. 2 سالش بود وقتی اقبال آورد و بغل من گذاشت. اون وقت حس کردم همه کائنات الان توی بغلم خوابیده. چه شبایی که باهاش بیدار نبودم، باهاش گریه کردم، باهاش خندیدم. فقط اون بود که مامان میگفت و منو مامان واقعی میدونست. اما اینا بچه‌مو از خونه بیرون کردن، همینطور از زندگیم. زنده داشون دوباره برمیگرده. حتما برمیگرده. هیچ دختری نمیتونه یه مدت طولانی از مادرش دور بمونه. حالا شما غذاتونو بخورید. آخه چطور از گلوم پایین بره؟ نمیدونم اون چیزی خورده یا نه. خدا میدونه الان تو چه وضعیه. خانواده بهادر چطوری باهاش رفتار میکنن. زنده داشت. چرا با بهادر تماس نمیگیرین و ازش نمیپرسین؟ با بهادر؟ گیتی من غذا تو آوردم اینجا. تو هیچی نخوردی. مادر یه بحث الکی و وسط غذا پیش کشید. بیا. من وقتی برم حال مامانت خوب میشه مگه نه؟ و حال من؟ تو اصلا فکر کردی؟
وقتی بری من چه حالی میشم؟ من و تو به زور به این پیوند گره خوردیم بهادر. وقتی من برم تو از دست منم از دست تو، هر دو راحت میشی. آره به زور بوده، اینو قبول دارم، اما من تو رو از ته دل قبول کردم گیتی. دل خودتی، هر کاری میخوای میتونی باش انجام بدی، ولی هیچ وقت صاحب دل من نمیتونی بشی. من این ازدواج رو هیچ وقت قبول نمیکنم. تا این حد ازم بدت میاد؟ مگه چی داری که ازت خوشم بیاد؟ غذا تو بخور. تو چرا نمیفهمی؟ نمیخوام غذا بخورم. بدون من میتونی بگذرونی گیتی، ولی بدون غذا برات سخت میشه. داداش شما اینجایی؟ داشتین سیگار میکشیدی؟ یه چند ساعتی میرم بیرون، حواست به گیتی باشه. خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. تا امروز فقط زنجلیل شنیده بودم، امروزم با چشمای خودم دیدم. که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. اینا همش تقصیر سمیر بوده گیتی. لحظه آخر عقب کشید و سر قرار نیومد. اون ترسو از شرایطی که قرار بود سرش بیاد ترسید. واسه همین شاید به ظفر خبر داده باشه. نمیدونم من چم شده. از کجا بدونم؟ شاید سمیر واقعا مشکلی براش پیش اومده. شاید اومدن ظفر به اونجا اتفاقی بوده. من نباید جلوی گیتی به سمیر تهمت میزدم. میخوای دیگه هر شب همینجا بمونی؟ خب چی کار کنم؟ مقاومت. با کی؟ در برابر تنفر گیتی؟ نه خیر، در برابر خودت، در برابر شکستت، در برابر باختت. وقتی در مقابل اینا برندشی، پس تنفر گیتی نمیتونه شکستت بده. داداش هنوز منو خدمتکارش میدونه. اصلا واسه ارزشی قائل نیست. پسر تو چی میخوای؟ توی 2 روز از خدمتکارش به شوهرش قبولت کنه؟ خب مگه شوهرش نیستم؟ دخترها وقتی ازدواج میکنن حتی یه غریبه رو به عنوان شوهر قبول میکنن. خب همینه دیگه. قبول کردن یه غریبه به عنوان شوهر راحته، اما اگه بخوای آدمی رو شوهرت قبول کنی که یه عمر خدمتکار خونت بوده، یه ذره سخته. رفتارای گیتی رو درک کن، خودتو جای اون بذار و ببین. اون وقته که میتونی حس کنی چقدر برای سخته. پس داداش من واسه اون تا آخر عمر خدمتکار میمونم. عشق چیز عجیبیه آقا بهادر. ما کی، کجا، با کی روبروشیم نمیتونی پیش بینی کنی.
فقط باید صداقت داشته باشی. اگه توی عشقت صداقت هست، پس در آینده گیتی میتونه عاشقت بشه. گاهی وقتا دل آدم رو شاد میکنی، اما گاهی وقتا آره. حالا برو خونتون. من باید کار کنم، باید متن کتابا رو ویرایش کنم. لطیف داداش من دیگه کارم ندارم. میتونی واسم کار پیدا کنی؟ کار میخوای؟ آره داداش، خانوادم در این مورد خیلی نگرانن، خودم هم همینطور. تا 1-2 ماه دیگه میشه چاره‌ای کرد، اما بعد از اون نه. باشه میبینم، اما اوضاع خیلی خوب نیست. چقدر تحصیل کرده داریم که هنوز بیکارن و تو حتی لیسانست هم نگرفتی. راست میگفتم، فقط گاهی وقت آدم رو شاد میکنی. خب لیسانستو باید بگیری دیگه. داداش بالاخره چی کار کنم؟ گیتیو خوشحال کنم، کار پیدا کنم یا درسامو تموم کنم؟ همش رو باید انجام بدی، چون همشون به همدیگه ربط دارن. به هر حال داداش الان برو دیگه، من هر روز نمیتونم مهمون نوازی کنم. تو اینجا چی کار میکنی؟ خونه منه، اینم اتاقمه. آره اما تو اینجا چی کار میکنی؟ خب کجا برم؟ بهم بگو. تو این خونه فقط 3 تا اتاقه. عمارت شما نیست که 10 تا اتاق اضافه داشته باشه. من هیچی نمیتونم. تو نمیتونی اینجا بخوابی. پس کجا بخوابم؟ همونجا برو بخواب که دیشب خوابیده بودی. خونه لطیف بودم، اونم نذاش خونشون بمونم و اونجا بخوابم. پس تو میخوای اینجا بخوابی توی همین اتاق؟ من این تخت رو گذاشتم برای تو، اما این اتاق رو نمیتونم. واسه همین ساکت بگیر بخواب. باشه پس من از این اتاق میرم. من حد و حدودم رو میدونم، واسه همین لازم نیست مدام یادآوری کنی. وقتی بیرونم کنی جلوی پدر و مادر و خواهرم بی‌آبرو میشم. باهات کاری ندارم، همینجا بخواب. من حتی از این که هر دوتامون توی یه اتاق باشیم هم حس خیلی بدی دارم. این دیگه کار سرنوشت خانم. تو حس بدی داری، اما من راضی و خوشحالم. ای خدا، زنده داشت. وای، چرا گریه میکنین؟ زن داداش بسه. باشه وایسین من براتون میارم. دخترم زفر پسرم، پاشو، یالا بلند شو، زود باش، باید با اقبال بری. کجا برم؟ سر زمینا و کارخونه. چرا؟ وای پسر دیوونه شدی؟ میپرسه چرا؟ باید باهاش بری تا کارا رو یاد بگیری دیگه. چرا الکی باید این همه سختی به خودم بدم؟ خب پسر از الان باید بری کارا رو یاد بگیری، بفهمی. گرفتاری شدی، ما بذار بخوابم. وای خدا، مگه تو نشنیدی؟ میگن هر کی که خوابه روزیش به آبه. چت شده؟ میخوای همه چی از دست بدی؟ شما میخواین من مثل بهادر بشم؟ زیر دست دایی؟ وای خدا نکنه. تو و اون بهادر احمق قابل مقایسه نیستی. تو خواهرزاده اقبالی.
و اونم دومادشه. بسته، حاضر جوابی نکن. زود باش بلند شو، حاضر شو. من به اقبال گفتم امروز باهاش میری سر کار. این دیگه چه مصیبتیه؟ امروز برات مصیبته، اما فردا دعا میکنی. یادت باشه اگه به حرفم گوش ندی اقبال همه چی رو به اسم نوفل میکنه. تو این خونه خوابیدن حرومه. بذار همینجا بمونه. اینو بگیر. برام یه لیوان چای بیار. از دست این پسر.